متل دارم ده دنگکی پوس و گوهر همبونکی کلا ایگه راق راق تیتمک ایگه تیتون تیتون خبر بدین به مولا پرتک مرده واویلا مولا شیرقرونه پی پرتکش گرونه. 21 فوریه برابر 2 اسفند روز جهانی زبان مادریه. از این رو صحبتمون با این دو بیتی که دیل مشهوری زمانی که خواستن نسید به چلشون متل بگن با این دو بیتی شروعی کردنه آغاز کردم. در این خصوص چند تا بیت از اشعار مشهوری و سیتونی خونم به مناسبت این روز. آقای جعفر رفیعیان هم یه دو بیتی زیبایی داره در مورد زبون مشهوری. در کتاب نغمه های بندرش هم این دو بیتی رو ذکر کرده. ایگه چه خش زبون خمون بی رمز و رازه هر کسی تشنه خشه وش نبرازه گوش بده با جون دل تا خوب بدونی مشهوری سی زبونش جونی بازه. و کلامم تمام میکنم با یه دو بیتی زیبا از دوست عزیزم مهدی فیاضی که ایگه دلم سی دیدنت مفلوک و زاره سر شو تا سحر در انتظاره بلندی رشته مهر موتو بقیت الکافرون تا تل شکاره. یا علی.